تو ویدیو امروز یک نرم افزار جدید برای تقویت عکس‌های خودمون با کمک هوش مصنوعی رو بررسی می‌کنیم. پس همراه من باشید. نرم افزار جدید هوش مصنوعی هیتپو فوتو انهانسر یک نرم افزار بر پایه مدل هوش مصنوعی و با کمک هوش مصنوعی مشکلات عکس ما رو فیکس میکنه و اون هم فقط با یک کلیک. موقعی که نرم افزار رو باز میکنیم این صفحه اصلی نرم افزار ماه. اینجا میتونیم چوز فایلز رو بزنیم و فایل خودمون رو انتخاب کنیم، یا اینکه میتونیم فایل عکسمون رو از بیرون به داخل این کادر بکشیم و این قسمت دراپ کنیم. من اولین بار با گزینه چوز فایل عکس خودم رو انتخاب میکنم. این عکس رو انتخاب میکنیم و ایمپورت رو میزنم. عکس اول خودمون رو با هوش مصنوعی کیفیتش رو بالا میبریم. تو قسمت ژنرال مدل گزینه مود رو روی کوالیتی یا کیفیت داشتن عکسمون تنظیم میکنیم. میتونید روی مود فست هم بذارید، کیفیت میاد پایینتر ولی سریعتر برای شما این کار رو انجام میده. من روی کوالیتی میذارم و پریویو رو میزنم. تو اینجا تو 2 تا کادر داره عکس اورجینال منو یا عکس اصلی منو نشون میده و این طرف سمت راست عکس اینهانس شده رو. من زوم میکنم تا اختلافشون رو ببینیم. همونطور که میبینید عکس اومده شارپ کرده و یک سری از جاهای عکس رو برای ما فیکس کرده. این عکس با ابعاد 3800 پیکسل در 5200 پیکسل تبدیل شده به یک عکس 30000 پیکسل در 41000 پیکسل. این عکس رو نزدیک 800% رزولوشنش رو بالا برده. بعد از اینکه نرم افزار کارش رو انجام داد میتونید با زدن اکسپورت خودتون رو انجام بدید و فایل انهانس شده خودتون رو سیو کنید. تو عکس دوم خودمون من عکسی رو که انتخاب کردم یک عکس نویز داره. زوم میکنم که نویزهای عکس رو ببینید. من میام و در قسمت دنویز مدل و رزولوشنش رو این دفعه روی 400% میذارم. رزولوشن رو زیاد نمیخوام ببرم بالا، بیشتر قصدم اینه که نویز عکس خودم رو از بین ببرم. این دنویز مدل رو کلیک میکنیم و پریویو رو میزنیم. اینجا زوم میکنم که قشنگ ببینید چه کاری انجام داده. کل نویز عکس منو از بین برده. برای اینکه بخوایم به یه فیس طبیعی تر، به یه صورت طبیعی تر برسیم میتونیم بیایم و قسمت فیس مدل گزینه سافت رو کلیک کنیم و دوباره پریویو رو بزنیم. همونطور که میبینیم اومده هم نویز رو از بین برده، هم صورت منو یه کمی تکسچر پوستش رو نگه داشته، زیاد صاف نکرده پوستو و تمام نویزهای تصویر من رو از بین برده و تصویر شارپتری رو در اختیار ما قرار داده. تو این عکس من اومدم و عکس رو خودم بلور کردم و یه حالتی انگار از فوکس دوربین خارج شده. معمولا تو عکاسی خیلی اتفاق میفته و ما خیلی دوست داریم که اون عکس رو دوباره بتونیم شارپ کنیم. من الان میام توی فیس مدل و سافت رو انتخاب میکنم، پریویو رو میزنم. همونطور که میتونید ببینید عکس من رو به طور کامل شارپ کرده و جالبش اینجاست که شما توی این عکس عمق میدان پشت سوژه رو از دست ندادید. توی عکس چهارم من میخوام هم عکس خودم رو از نظر سایز بزرگ کنم، هم میخوام عکس خودم رو شارپ کنم یعنی صورت مدلام شارپ بشه، و هم میخوام عکس رو رنگی کنم. پس تیک کلورایز مدل رو این قسمت میزنم و روی
پریویو کلیک میکنم. این هوش مصنوعی عکس ما رو رنگی کرد و حتی کیفیت عکس من رو هم بالا برد. همونطوری که دارید میبینید من حتی تارای موهای این قسمت که کامل از بین رفته بود و تونستم برگردونم. اگر هم قصد داشتید فقط عکس خودتون رو رنگی کنید، میایید و گزینه کلورایز مدل رو کلیک میکنید. این گزینه فقط عکس رو برای شما رنگی میکنه. سایز عکستون هم میتونید انتخاب کنید. و همونطوری که مشاهده میکنید اومد و عکس سیاه‌سفید من رو رنگی کرد. این نرم افزار به نظر من قدرت خوبی داره، مخصوصا برای شارپ کردن عکس هایی که فلو شده. خیلی از عکاس های پورتره این مشکل رو دارن و با کمک این هوش مصنوعی میتونن به نتیجه دلخواه خودشون برسن. اگر این ویدیو رو دوست داشتید و دوست دارید که در آینده نرم افزارهای بیشتری رو به شما معرفی کنم، حتما کانال رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید. اون زنگوله کنار سابسکرایب هم اگر فعال کنید، ویدیوهای جدیدی که میذارم برای شما نوتیفیکیشن میاد و با خبر میشید. ما رو توی یوتیوب دنبال کنید، توی اینستا دنبال کنید، توی تلگرام دنبال کنید، چون ویدیوهای خیلی بیشتری رو قراره برای شما بذارم. تا آموزش دیگه بدرود.